سلام بچه‌ها. قسمت دوم نقاشی این گلو در خدمت شما هستم. امروز میخوایم که بک‌گراند این گلو با کاردک و قلمو با هم اجرا بکنیم. رنگایی که استفاده میکنیم توی این مرحله همون رنگ‌های آبی فوتالو، سیاه، سبز ویریدین و سفید و سیاه. یک کمی سبزم، البته سبز زردم استفاده میکنم در نهایت، اما قالب این رنگ ها برای بک‌گراندمون همین سه تا رنگه که ببینید من میتونم رنگ های خیلی متنوعی رو توی کار اجرا بکنم. همونطور که میبینید پالت رنگمون تنوع زیادی داره، رنگ های نارنجی و اوکر و قرمز و رنگ های بنفش، ولی برای اینکه این نقاشی که ما داریم میکنیم تو مراحل اولیه هستیم و برای مبتدی‌ها هست، من سعی میکنم که از ساده ترین رنگ ها استفاده بکنم. شما دقت بکنید که چطور با همین چند تا رنگ میتونیم یه تابلوی خیلی خوشگل رو در بیاریم و اگه هم دقت کرده باشید خیلی سریع میتونید این کار رو انجام بدید. توی جلسه گذشته که حدوداً 20 دقیقه ما آسترش رو زدیم، سرعت ویدیو هم که زیاد نکردم، به همین روالی که میبینید خیلی آروم دارم کار میکنم. قلم زدن منو میبینید، گاهن قلمو رو با روی دست میگیرم، گاهن با کف دست میگیرم. دقت بکنید که از جفت حالتش استفاده میکنم. این یه نکته رو خیلی دقت بکنید که وقتی قلمو رو با روی دست میگیرید بیشتر از سطح نوک قلمو استفاده میکنید و وقتی که قلمو رو با کف دستمون بگیریم از کنار قلمو استفاده میکنیم. روی قلمو، نوک قلمو یه بافتی به ما میده و کنار قلمو یه بافت متفاوتی به ما میده که من سعی میکنم که از هر دوتاش استفاده بکنم که یه تنوعی توی بافت هامون داشته باشیم. توی این مرحله دقت بکنید که میخوام یه مقداری حجم رو ببرم بالاتر. به خاطر همین رنگ ها رو بعضی ها رو تیره تر میگیرم، بعضی ها روشن تر میگیرم. اون جایی که میخوام رنگ رو روشن تر بکنم غالباً سبزم توی کارم اجرا میکنم، ولی گاهن بعضی جاها هستش که فقط آبی رو روشن میکنم و رنگ دیگه بهش نمیزنم. دقت کنید با همین کار من یه تنوع رنگی دارم به وجود میارم، یعنی هم روشنیامون از رنگ‌های سبز ویریدین استفاده میکنم، هم آبی استفاده میکنم و غالباً ترکیب این دوتا با هم. پس نگاه کنید توی روشنامون 3 تا تون رنگی ما داریم، یعنی به صورت یه رنگ رو درست نمی کنم که بزنم توی روشن تمامش کنم. نه، حتی اگه محدودیت رنگی داشته باشم و بخوام از 2-3 تا رنگ استفاده بکنم، با ترکیب اون با سفید و سیاه میتونیم که تونای مختلفی به وجود بیاریم. میتونیم با ترکیب خودمون چند تا رنگای دیگه وجود بیاریم. میتونیم وقتی یه قسمت روشن رو مثلا کار میکنیم، یه قسمت تیره رو کار میکنیم، از 3 تا تون هر رنگی میذارم توی اونجا، مثلا یه تون سبز میذارم، یه تون آبی میذارم و به این شکل یه تنوعی به رنگم میدم. یعنی تا میتونید تنوع ایجاد بکنید تو رنگاتون که یک دست نشه، یه مقداری تنوع رنگی داشته باشه و این تنوع رنگی حجمم به وجود میاره. بچه دقت بکنید که توی این مرحله من میخوام هم قلمو استفاده بکنم. نکنید تو اینجا با کف دست گرفتم، خب میخوام که یه اون نوک قلمم یه بافت خاصی میده، میخوام توش باشه. هم از قلمو استفاده میخوام بکنم، هم از کاردک. برای اینکه از کاردک استفاده بکنم، چون نگاه کنید کاردک خیلی پوشانندگی نداره. کاردک بیشتر یه بافت خیلی خوشگلی داره، میتونید رنگ ها رو برجسته بذارید و به خاطر این سطح کامل نمیتونه بپوشونه. البته به میزان زیادی رنگ برداری چرا سطح هم پوشیده میشه، ولی ما چون میخوایم رنگ ها و تاش های قشنگی رو با کاردک اجرا بکنیم، فقط اون تاش ها برامون مهمه، اول با قلم زیرش رو یه رنگ میزنیم، حجم رو در میاریم، یه مقداری تنوع رنگی بهش میدیم و بعد از اونه که وارد این مرحله میشیم که بخوایم یه مقداری کاردک بزنیم. خب دقت بکنید که همونجور که میبینید اون بخش سبزم رو با سیاهی مقدار قاطی کردم و یه رنگ چرک سیاه داد. خب نگاه کنید همونجور که میدونید وقتی که با سیاه یه رنگی رو قاطی میکنیم یه مقدار خاکستریش میکنیم و یه مقدار اتمسفر میگیره و به فضای دورتری میره.
با این کارم یعنی خاکستری کردن رنگ ها میتونیم باز تنوع رنگی به کارمون بریم. دقت بکنید دنیای رنگ دنیای خیلی وسیعیه. هر رنگی رو که اضافه میکنید به کارتون، اون با تأثیری که تو اون رنگ قبلیمون میذاره میتونیم یه مقدار اتمسفر رو کم یا زیاد بکنیم، خاکستری بکنیم، خالص آبی برداریم، خالص سبز برداریم، با سفید ترکیب بکنیم. پس نگاه کنید شما اگه در کنار هم بذارید ببینید چند تا آبی به وجود میاد، چند تا تونژ آبی وجود میاد، چند تا تونژ سبز وجود میاد، چند تا خاکستری های اینا به وجود میاد که هم میتونید با سیاه تیرش بکنید خاکستری بکنید، هم با سفید وقتی ترکیب میشه یه مقداری این رنگمون خاکستری میشه. توی اینجا مبحث بیشتر زیبایی شناختی حجم درست کردن با رنگ هاست. من میتونم از رنگ های مکملم بیام تو رنگ هام بزنم و رنگ ها رو یه مقدار تنوعش رو بیشتر بکنم، جلوه هاشو بهتر بکنم. حالا البته هم تو اینجا توی مدلمونه که خیلی چیز نداریم، تنوع رنگی نداریم، هم که خودمون تصمیم و قصد نداریم که خیلی مثلا تنوع رنگی بهش بدیم تو این تابلوی اولمون. میخوام که نگاه شما قلم زدن یاد بگیرید. شما خیلی دقت بکنید به حرکتایی که من میزنم، چطوری یه تاش یه جا قرار میدم. حالا من رنگای روشن برداشتم، یه ضربه میزنم یه اتفاقی توش میفته. این اتفاق دقت بکنید بچه‌ها، این اتفاق میتونه زیبا بشه، میتونه زشت بشه. اکثر نقاشا همین کار میکنن، میان حرکت ها رو اجرا میکنن، میبینن خوب نشد، دوباره روش ضربه میزنن، اینقدر ضربه میزنن تا به یه حرکت زیبا برسن. شما حواستون باشه وقتی به اون حرکت زیبا رسید دیگه خرابش نکنید، بذارید همون رنگ بمونه، بذارید همون تاش قلمتون بمونه. این تشخیص شماست و به خاطر همین تابلو اصلا دست شما میشه. الان اینو من بکشم، شما هم همینو بکشید، مطمئنا دست شما فرق داره. حالا یکی میگه آ بر من بد شد، بر من بهتر، شما بر من بدتر شما شد. نه، این همش آزمون خطاییه که حس و حال شما توش هست. دقت میکنید در رنگ زردی که توی گلا هست یک مقداری توی بک‌گراندمون هم هست. به خاطر همین من بعضی جاها یک تاش‌هایی خیلی ظریفی از گل‌ها توی فضای پشتم اجرا میکنم که یه هارمونی رنگ بگیره. هارمونی که دیگه میدونید چیه، حالا اگه نمیدونید من الان به شما بگم. هارمونی رنگی یعنی که یه رنگ تو کل تابلو پخش شده باشه. اگه یه گل زرد اونجا هست مطمئناً انعکاس‌هاش توی فضای اطراف هست. باید یه مقداری باشه که اون گل حس بشه که تو اون فضا هستش. مطمئناً انعکاس‌هایی داره اون و درسته اینجا به صورت رئالیست ما نمیکشیم این کارو و بیشتر داریم حالا خیلی اجرای سریع و امپرسیونیستی داریم انجام میدیم، ولی به هر حال اون تاشایی که اون انعکاس‌هایی که از اون رنگ‌ها اطراف هست با چند تا تاش مشخص میشه که به چه حالته. خب توی قسمت‌های روشن دقت بکنید، حتی تو روشنام یه مقداری حجم درست میکنم، یه جاهایی تیره‌تر، یه جاهایی روشن‌تر، سبزمو بیشتر میکنم، آبیمو بیشتر میکنم، توی سیاه هم میرم، بعضی جاها رو میکشم قلمو رو که لبه های بعضی جا محو بشه، بعضی جا یه دونه پاساژ رنگی میذارم. پاساژ رنگی همون لکه های رنگیه، میذارم بمونه، میبینم یه جا خوب شده دیگه رهاش میکنم، اگه نه ببینم نه باید یه مقدار بیشتر کار کنم، بیشتر قلم میزنم. این زیاد قلم زدن شما تابلو رو جذاب میکنه. شما در نهایت میایید نگاه میکنید که یه تابلویی که جای قلم ها مونده، چه تابلویی که چقدر قلم خورده، هی تاش خورده، رنگا ضخیم شده. اون خاصیت اون رنگ ها رو توی اون پاساژا و لکه های رنگیتون میبینید که در نهایت کار چقدر کار رو زیبا میکنه. حالا بعد از اینکه حالا این کار رو زدم حتما کاردکم روش اجرا میکنم که ببینید که اون کاردکم رنگ‌های ضخیمی هم که میاد اونم میتونه که یه تاثیرات خیلی مثبت بذاره. حالا فعلا من با قلمو این کار رو تا یه حدی میرسونم و بعد از اون شروع میکنم به کاردک زدن. شما حواستون باشه بیشتر رو قلمو زوم کنید، بیشتر تاشای قلمو باش کار بکنید، یاد بگیرید چجور حرکت بزنید، کف دست بگیرید، روی دست بگیرید، سعی کنید کنتراست ها ببرید بالاتر، سعی کنید که از حس بصری خودتون استفاده بکنید که آقا اینجا الان خیلی محو شده، محو کنم یا تاش بمونه، آیا زیبا شده حرکتم، زیبا نشده. اینا رو
بسپارید به مغزتون، به حس زیبایی شناختیتون که اون تصمیم بگیره که چی کار بکنید. خیلی راحت کار بکنید و وقتی دارید نقاشی میکنید شناور بشید توی رنگ. اینکه حالا خیلی هم فکر نکنید که آیا این ترکیب با این ترکیب درست است، آیا اون ترکیب با اون ترکیب درست است. دقت بکنید الان کاردکمو برداشتم دارم اجرا میکنم از رنگای روشنم. دقت کنید سفیدم هم که برشتم گذاشتم تو اون رنگ قبلی که یه تاثیر رنگی از اون رنگ بگیره، سفید خالص نباشه. من میتونستم رنگ زرد بزنم تو سفیدم و یه برقی توی سفیدم بیاد، ولی توی این کار نمیخوام این کار رو انجام بدم. از همون رنگ زیرین تاثیرات رنگی رو میگیرم. توی کاردک زدن هم همینه ها. شما یه حرکت با کاردک اجرا میکنید، ببینید خوب شده رهاش میکنید، ببینید بد شده روش باز دوباره اجرا میکنید که در بیاد. الان با این کار کنتراست تابلو رو من دارم یواش یواش میبرم بالا. یه تاش به یه پاساژ رنگی میگم به این میزنی، یه پاساژ رنگی ایجاد میکنی. نکنید بعد جا خط میخوام، خط ایجاد میکنم، میذارم، دقت بکنید میکشم به هر طرفی که دوست داشته باشم. یه دفعه تو این حالت ها یه اتفاقایی مثل این نگاه کنید، یه لکه رنگی سفید افتاد، میذارم بمونه. بعضی جا مثل الان دقت بکنید فشار میدم کاردکمو تا محو بشه. بعضی جاها یه تاش ببینم زیبا شده رهاش میکنم. خیلی این ور اونورش نکنید که بخوام آقای راضی نشدم راضی این کار کنید دیگه. حالا خیلی هم سختگیر نباشید، کارتون انجام بدید. در نهایت باز فرصت داریم که کار اصلاح بکنیم. یا کنید تابلو حالا تموم نشده که ما اجرا میکنیم تا بریم به اون جایی که حس کنیم که درست در اومده. ولی الان نگاه کنید با این روشی که من به شما آموزش میدم شما قشنگ در چند ساعت یه تابلو رو میکشید. حالا درست مثل ویدیو دارید تو چند قسمت میبینید اینو، حالا چون آموزشیه باید همه رو ببینید و یاد بگیرید. اگه هم قسمت قبل رو ندیدید حتما برید قسمت قبل رو، این مرحله اولش که آستر زدن زیرشه اون رو نگاه بکنید. نکنید با کاردک چقدر خوبه. میذارم یه جایی فشار میدم محو میکنم، یه جایی میذارم جای کاردک بمونه، بافت ها بمونه. با این کار یه لبه هایی محو میشه، یه لبه هایی تیز میشه. اینو یادتون باشه که نقاشی قشنگه که هم توش قسمت های محو داشته باشه هم قسمت های تیز داشته باشه. و یه نکته دیگه ای هم که به شما میخوام بگم اینه که توی این نقاشی که شما الان با هم داریم کار میکنیم و توی 2 مرحله داریم اجراش میکنیم، یعنی یه مرحله که طرحرنگ آستر بود که از اون سفیدی نجات پیدا کردیم، یه مرحله هم که رو کار داریم میزنیم. همونجور که دارید میبینید ما دارم تو 2 مرحله اینو دیگه به یه جایی میرسونم که کار تمام بشه، که الانم تو مرحله بک‌گراندش هستیم، پشتش هستیم و داریم پشت رو انجام میدیم. وقتی که با کاردک کار بشه و رنگ ها ضخیم اجرا بشه و شلاقی اجرا بشه شما میتونید توی 2 مرحله یه نقاشی رو در بیارید و چه بسام که خیلی زیبا هم میشه. یعنی اون قدم لازم نیست ساخت و ساز بکنید، همین حرکت هایی که ریز میبینید هی اجرا میکنید یه قسمت های ظریفی توش ایجاد میشه. ناگهان تو اینجا هم باز با کاردک قسمت های زرد اکرش رو توی جاهای اجرا میکنم که انعکاس ها بشه. همین جزئیات در نهایت خیلی پرکار دیده میشه که آدم طرف مثلا فکر میکنه او چقدر این کار کرده، این نقاش چقدر حرکت زده روی این، در حالی که همونجا داشته اجرا میکرده یه سری حرکت های ریز اتفاقی افتاده و همون لحظه نقاش تصمیم گرفته که اون لکه رنگ بمونه یا نه. تصمیم گرفته بمونه، بذار بمونه. خوب نشده دوباره روش قلق میزنه و میبینی که سریع کار رو اجرا میکنه و به سمت جلو میره. این رنگ هم که میبینید همون انعکاس هایی بود که توی کار لازم بود که اجرا بکنیم. دیگه از چند تا رنگ بیشتر ما استفاده نکردیم برای این کار و همین کار هم خیلی زیبا میشه. این تابلوها رو حالا ایشالا یاد بگیرید، خوب ببینید کار رو. حالا قسمت من توی این جلسه فکر کنم که بک‌گراندش رو بتونیم با هم بزنیم و جلسه بعد گلاش رو با هم اجرا بکنیم. ولی خوب دقت بکنید که چجوری حرکت ها رو میزنم و چجوری بافت ها رو ایجاد میکنم. الان نکنید تو اینجا من میخوام که یه ذره محو باشه، کاردک رو فشار میدم، لبه ها رو نکنید تو هم میبرم و یه مقدار احساس کردم قسمت های محوش کمه و قسمت های محوش رو بیشتر میکنم. پس با کاردک هم میتونید محو بکنید ولی به حالت ضخیم و رنگ ها
در هم آمیزش رنگ ها میشه و قشنگ روی پالت رنگتون تقریبا روی بومتون میشه. روی بوم یه جوری این رنگ ها رو تو هم قاطی میکنید. من تکنیک های متعددی انشالله باهاتون کار خواهم کرد، ولی تو این مراحل انشالله یه کارهای ساده رو با هم بزنیم و شما با من تمرین بکنید که برای مراحل پیچیده تر، تکنیک های سخت‌تر آماده بشید. این تکنیک ها خیلی هم جذاب اتفاقا، اینایی که خیلی سریع کنین گوشاشو محو می‌خواستم بکنم، کشیدم محوش کردم. تو اون لحظه میگم حس زیبایی شناختی من میگه که این کارو بکن، این کارو میکنم، اینجا یه ذره محو کن، اینجا یه ذره بکش. اصلا مدل اونقدرم نگاه نمیکنم، مثلا مدل اصلا یه گوشه یه فقط ازش حالتهای رنگ ها رو نگاه میکنم، تکنیک خودم رو اجرا میکنم. الان این چیزی که یاد میگیری تکنیک خودم اجرا کردم، خودم دوست دارم به این شکل اجرا بکنم، اینجور زیباتر تصمیم گرفتم که با کاردک بزنم و کار زیباتر بشه. خب بیایم قسمت های پایین ترش هم اول همونطور که بالا دیدید با قلم رو اجرا بکنیم و بعد کاردک میزنیم. خیلی راحت نکنید. من الان میتونستم سرعت ویدیو رو زیاد کنم، ولی طبق درخواستی که شما از من خواسته بودید اصلا زیاد نمی کنم، چون حالا شاید تکراری بشه. تو بالا من زده بودم این قلم رو، ولی ببینید تو آخر تو این مراحل شاید تو اینجا اون حالت قلم رو بیشتر متوجه بشید که چقدر راحت اجرا میکنم با قلم، چون میدونم حالا روشم قراره که قسمت های زخیم ترش هم حتما بیاد اجرا بکنم. بچه من یه خواهشی ازتون دارم. بعضی از دوستان خیلی من یعنی خودم هم ناراحت میشم وقتی که اینجوری میبینم توی تلگرام میان مثلا تابلوهاشون رو میفرستن، خیلی هم زیبا کار کردن، من خیلی دوست دارم میبینم، واقعا لذت میبرم که شما ویدیوهای منو میبینید و تمرین میکنید و به من میگن که مثلا ایراداشو بر من بگیرید. ببینید تعداد ما اوایل که شروع کردیم تلگرامو، بله ما یه اصلاح کار به بچه‌ها گفته بودم داشتیم و تو ویدیوهای قبلی شاید ببینید که میگم اصلاح میکنم براتون، ولی متاسفانه الان خوشبختانه نمیدونم کدومیشو بگم، تعداد دوستامون زیاد شدن توی، یعنی همراهای ما توی یوتیوب زیاد شدن و واقعا درخواستا زیاده، نمیرسم برای هر کسی رو بشینم یه دونه اصلاح بکنم فلان بکنم، یه مقدار سخته. حالا نظرمو میدم، حالا بعضی میگن چطور شد، نظرمو میدم خدمتتون، ولی اگه سوالی از این به بعد داشتید توی همین بخش کامنت های همین ببخش یوتیوب بنویسید برای من. اگه سوالی داشتید من حتما جواب قسمت های کامنت یوتیوب رو میدم. بعضی دوستان خیلی دوست دارن از من که تشکر میکنن، خواهش میکنم انشالله که براتون مفید باشه. دقت میکنید که باز از همون رنگ ها یه مقداری حجم رو بیشتر میکنم، کنترست رو بالاتر میبرم، نمیترسم. این گل بعدا رو گل کار میکنیم، حرکت های برجسته گل رو میزنیم و کار در میاد. توی این قسمت خیلی راحت تیره میکنم، روشن میکنم و نگاه کنید نگاه شما خیلی تأثیر داره توی انتخاب رنگتون. به مدلم نگاه میکنم، ولی در نهایت رنگی که خودم دوست دارم رو انتخاب میکنم و میذارم. با اینکه محدودیت رنگم دارم، مثلا من توی این آبی اصلا قرمز استفاده نکردم، در حالی که قرمز وقتی که توی آبی بیاد یه رنگ‌های بنفش خیلی خوشگلی میده که میتونیم توش اجرا بکنیم، ولی میخوام راحت کار کنید، درگیرتون نکنم. همینجور با آبی و سفید با اون سبز ویریدیانمون یه حجمی بهش میدیم و دقت میکنید که خیلی مسئله الان تو اینجا مسئله خیلی مهم ایجاد حجمه با تاچ‌های قشنگ. شما بس حجم رو یاد بگیرید چجوری در بیارید، یه قسمت تیره یه قسمت روشن، چجوری قلم بزنیم که قشنگ بشه. هی باید قلمتون رو بچرخونید این ور اون ور تا همش یک جور نزنید. بعضی من دیدم هنرجوی من یه دفعه قلم بردارن بهشون میدم یه جور میزنن. درسته شما الان مثلا شاید تعداد تنوع قلم زدن منو خوب نبینید، ولی وقتی که این ویدیو رو چند بار ببینید تو هر سری یه حرکت جدید رو توش یاد میگیرید. بس با یه بار نگاه کردن بسنده نکنید، چند بار نگاه بکنید تا دستتون بیاد که آقای زایی چجور قلم زنید، میخواید مثل من بزنید یواشاش دستتون میاد که چجور بعد اجرا بکنید.
نکنید چجور حرکت میزنم اینجا رو. ببینید توی این قسمت ها رنگ رو برمیدارم میبرم گوشه لبه گلم میکشمش به سمت پایین، یا گوشه و کناره برگم و بعد میکشمش به سمت پایین. اینجوری لبم رو مشخص میکنم. با کار کردن این مزیت رو داره که شما یه بافت های خاصی رو که باید یه قلم گرد 2-0 بردارید بافت ها رو بتونید به وجود بیارید، ولی کاردک با نکنید توی بعضی جاها فشار خیلی که کم بکنی یه بافت های خیلی خوشگلی به شما میده، یا اون قسمت هایی که حجم میگیره، رنگتون حجم میگیره، یه بافت هایی بهتون میده. این بافت ها باید چندین قلم ریز بزنید تا این بافت ها در بیاد، ولی تو اینجا با یه حرکت کاردک این بافت ها در میاد و تنوعمون رو میبره بالا. بله، انتخاب کاردکتون هم همیشه یادتون باشه. قبلا هم توی انتخاب وسایل به شما گفتم یه کاردکی بگیرید که البته چند تا باید بگیرید. مثلا برای تابلوی کوچیکی که مثل اینه، خب کاردک کوچیک استفاده میکنم، ولی اگه تابلوتون بزرگ باشه مجبورید که کاردک بزرگتر استفاده بکنید. کاردکی باشه که یه فنریتی داشته باشه. ما تو اینجا توی استانبول هرچی میگردیم یه کاردک نرم پیدا کنیم پیدا نکردیم. حالا شاید حتما که هستا، ولی هنرجویی که اینجا من دارم پیدا نکردن. همش میرن یه دونه کاردک هایی میگیرن انقدر سفته که اصلا بوم و پاره میکنه. این کاردک باید نرم باشه، منعطف باشه، سرش منعطف باشه که قشنگ مثل قلمو بالا پایین بره. دقت میکنید که بعضی ها رو میکشم، بعضی ها رو فشار میدم تا اون حالتی رو که دوست دارم و توی کار به وجود بیارم. بغلای گلم یه مقدار بکشیم، تابلومون هم هی در میره. یه جا واسه دیگه، پشت این اطرافش خالیه، فشار که میارم در میره. پس همونطور که بهتون گفتم دایر رنگمون توی این تابلو، حالا توی بک‌گراندش بیشتر آبی فوتالو، سبز ویریدین، سیاه، سفید، حالا تو بعضی از قسمت ها رنگ زردم توی کار اجرا کردم که ترکیبش با رنگ‌های دیگه مقداری رنگ کرمتوری به ما داد. جای قبلی هم که اجرا کردم باز راضیم نکرده، باز چند تا قلم به این شکل میزنم. میبینید که تا آخرین مرحله میتونی برگردی. بعضی اوقات حالا خیلی مواقع من تابلو رو میذارم میرم از دور نگاه میکنم. حالا تو اینجا فرصت نمیشه من این کارو بکنم، ولی وسط کار بلند میشم میرم از دور نگاه میکنم ببینم آیا حرکتام خوبه، کنتراستام به جا نیست. تو بخش نهایی هم که من حالا گلا رو اجرا بکنم حتما تو مرحله با شما خواهید دید که بعضی جاها که میبینم رضایت ندارم از تاشا و حرکتام، از دوباره تاشا و حرکت‌های جدیدی توی کار اجرا میکنم. یه مقدار کنتراست رو ببرم بالاتر. این همون رنگایی که مقدار به رنگ زردمون رفته میخوام تو محیط اطرافم وجود داشته باشه، به خاطر همین اجرا میکنم. و در بخش آخرم که میخوام برم قسمت‌های پایین رو بزنم، اول یه کنتراستی بهش بدم. ببینید همونجور که به شما گفتم باید یه مقداری قسمت‌های تیره رو تیره تر بکنیم، روشن رو روشن تر، تا تابلو یه حجمی بگیره. به خاطر همین اون قسمت‌های پایینی که وارد شاخ و برگ گلا میخواد بشه رو هم توی نقاشی اصلیمون به همین شکلی که مقدار تیره تر گرفته، هم با خودمونم اینو باید در نظر داشته باشیم که یه بخشی میخوایم تیره تر بکنیم و
یه مقدار حجم کار بیاد بالاتر. وقتی من این پایین رو تیره تر میکنم، اون بالا روشنتر، فضا بازتر، چشم حس بهتری داره. از نظر ترکیب بندی ترکیب خیلی خوشگل تری میشه، از نظر ترکیب رنگی. بخشای تیره آبی هم یه جایی بزنم، اینا رو اجرا بکنم که بعد کاردک بیام روش. نگاه کنید با کف دست وقتی قلم رو میگیرم، بافتاشو دقت بکنید، از بغل یه پرز زیبایی به رنگ میده که اگر رو بگیریم این اتفاق نمیفته براش. مخصوصا توی نقاشی منظره خیلی از این حالت استفاده میکنن و خیلی از امپرسیونیست کارا، خیلی از کسایی که شلاقی کار میکنن، حتی چهره‌های خیلی خوب میکشن، اغلب با کف دست میگیرن، چون بافتی که کف دست میده توی قلمو بافت خیلی جذابتر و زیباتری. دیگه توی طراحی هم تمرین کردید دیگه، با کف دستم مداد رو میگرفتید دیگه. بعد عادت داشته باشید که اگه طراحی منو دیده باشید توی یوتیوب، هم با روی دست هم با کف دست مداد رو میگرفتیم، اینجا هم همونطوره، هم با روی دست و هم با کف دست قلمو رو میگیریم و دیگه بعد آشنا باشید. خب سفیدمون تموم شد، یه مقدار سفید بردارم من. میبینید که یواش یواش چقدر کار داره زیبا میشه. بک‌گراند حالا داریم میزنیم روی خود گلا که بیاد، اون موقع بک‌گراند میره عقب، گلا میاد جلو و کار خیلی زیباتر خواهد شد. خب یه ترکیب رنگ درست بکنم با کاردک، سبزمی مقدار بهش بزنم. نگاه کنید این بخش ها دقت بکنید، من میرم روغن برمیدارم و به رنگم روغن میزنم، بدون روغن رنگو نمیزنم، چون اگه روغن بهش نزنم، روغنی که توش خوش کنه کوبالت هم ریختم و نهایت دیگه یه روز، یعنی فرداش دیگه این خشک شده. نگاه کنید چه حرکت‌های خوشگلی ایجاد میشه. نهایت فردا دیگه این خشک میشه. حتما تو ترکیبتون روغن هم بزنید، وگرنه حالا خشک نمیشه این رنگتون. حتما خشک کن استفاده بکنید. حالا قبلا هم گفتم اگه مثلا میخواهید چند ساعته خشک بشه، کوبالتش رو بیشتر بگیرید. اگه میخواهید یه روزه کمتر، و اگه میخواهید اصلا خیلی دیر خشک بشه، اصلا روغن خیلی کم استفاده بکنید یا خشک کن اصلا بهش نزنید. حالا این پایین تر که من میخوام کنتراست رو برم بالاتر، سعی میکنم حجمای رنگیمو یه مقداری خشن‌تر اجرا بکنم. و اینم که در نهایت کارو میخواد تبدیل بشه به این. گفتم قبل از اینکه تمام بشه ببینیدش. دقت میکنید این تاشایی که با کاردک میاد چقدر خوشگله، عینی یک گلبرگ در میاد. یه دونه حرکت میزنی یه دفعه گلبرگ میشه. اون قسمتی که میذاری تیزه، اون قسمتی که میکشی محو میشه، بافت قشنگی بهت میده. و توی مرحله با سیاه و یک کمی آبی شاخه هاشم اجرا بکنم. با روغن رقیقش میکنم که یه مقداری راحت تر بشینه روی کارمون. خیلی همو نمیزنم که شره کنه. از قسمت همین تیزی کاردک که رنگو بردارم بکشم، یه شاخه های خوشگلی وجود میاد که هم کارمون رو شلوغ میکنه، هم مسیر بهش میده. مسیر به حال اون گل که بعد رو هوا که وار نستاده، به حال یه شاخه‌ای داره و یه شاخه ازش در اومده. خب تو اینجا این قسمت سپایه نمیذاش من چیز کنم، مجبورم دستم رو برگردونم اجرا کنم. ممکنه که یه مقداری دید شما رو بگیره، از این به بعد عذرخواهی میکنم. اینا کنید با تیزیش اونجایی که میخوام ضخیم تر بشه یه مقداری میخوابونم کاردک رو، اونجایی که میخوام کامل تیز بشه کاملا لبه رو میکشم. اینجا میخوام یه ذره کلوفتر باشه یه کمی بیشتر میخوابونم. اینجا دیگه اجازه نمیده، من مجبورم از این بر بکشم. پس نگاه کنید این کاردک یه شاخه‌های خیلی ریز و نازک و ظریفی به ما میده که با قلمو مقداری واقعا سخته این حرکت ها رو اجرا کردن، حرکت های شاخه رو. اینه که با کاردک اجرا بکنید خیلی مناسب تره.
شما این امتحان‌ها و این تمرین‌ها رو حتما توی خونه بکنید، انجام بدید، با کاردکتون هم شاخه‌ها رو بزنید، یواش یواش دستتون میاد که چی کار بکنید. و شاخه کار خیلی قشنگ میکنه. توی نقاشی منظره ان من به شما آموزش میدم، میبینید که بعد اینکه شاخه بزنید کل منظره تغییر میکنه، یه حس عجیب قشنگی میده. اون لبه های تیز خیلی خوشگل میکنه کارتون. یه دفعه تو محوی اون شاخه ها در میاد و کارو زیبا میکنه. اگه ویدیو نمیگرفتم مثلا کلا تابلو رو برمیگردوندم از اون میزدم راحت تر بود. ولی که شما میخوام چیز بصریتون از بین نره، مسیر بصریتون از بین نره، برش نمیگردونم، دستم رو برعکس میکنم. شما میتونید که تابلو رو برگردونید این کار رو انجام بدید. یا مثلا میتونستم بزنم رو لبه سپایم ولی دیگه نمیخوام از کادرم خارج بشه و شما کامل همه رو ببینید. یه دونه هم اینجاست به این شکل. خب دوستان، امیدوارم که این جلسه هم براتون مفید بوده باشه. تا آخر ویدیو همراه من باشید. قسمت تیرهای دیگه هم میذارم براتون و انشاءالله جلسه بعد میریم روی گل و تمامش میکنیم. اگه با من شروع نکردید، برید یه دونه بوم ور دارید. این بومی که من دارم 30x40 فکر میکنم، آره 30x40. یه بوم به این شکل برداشتم به صورت عمودی. مدلش هم که روی کار گذاشتم، ببینید مدلش هم نبود، گفتم به خیلی تکیه نکنید مدل. ویدیو من نگاه بکنید، همچنان که دارید تماشا میکنید این تابلو رو بکشید و در بیارید. برید اولین ویدیو رو نگاه بکنید، آستر رو بزنید با هم، بعد بیاید توی این ویدیو بک‌گراند رو با من تموم بکنید. بعد جلسه بعدم منتظر باشید که ویدیو بعدی رو که ویدیو پایانی میشه، قسمت گلا رو اجرا میکنم براتون و کار تموم میشه. خسته نباشید.